به سگ گفتم بگیر رشوت، بگفتا از خدا ترسم. بگفتم پول به دست آور، بگفت از ناروا ترسم. بگفتم ای سگ نادان چرا میترسی از رشوت؟ بگفت در روز رستاخیز ز اشک آن گدا ترسم. بگفتم ای سگ ترسو چی میدانی ز رستاخیز؟ بگفت مخلوق آن ذاتم، من از روز جزا ترسم. بگفتم قصرها دارد نگر انسان رشوت خور. بگفت تا واژگون گردد به باده از پناه ترسم. همین یک استخوان را ز مردم بارزا خواهم، سگم اما همین دانم ز مال نارضا ترسم. پیام من ز نام سگ به هر انسان رشوت خور، به خود گوید نمیگویم ز ذات کبریا ترسم.